آیا افشار، شما برامون توضیح بدین که تو یک نظام مرسالار واقعا، الان خانم نریمان توضیح میدن این جهان، جهان الان اندیشه مرسالاری حاکمه، در عمل چطور میشه به دموکراسی و برابری زن و مرد حالا در ایران ولی در کل به این اندیشه رسید و دست پیدا کرد، و آیا این رسیدن به این هدف امکان پذیره؟ این رو شما چطور توضیح میدین؟ بله، ابتدا اجازه میخوام که سلام کنم خدمت شما و بینندگان ایران آزادی، و همچنین سلام کنم خدمت خواهر مبارزمون و گرامیم خانم شیرین نریمان، زندانی سیاسی و اشرف نشان، و بسیار بسیار سپاسگزارم و مفتخرم که منو دعوت کردید برای شرکت در چنین برنامه‌ای و چنین مناسبتی. واقعیتش اینه که در پاسخ به سوال شما از اینجا میخوام شروع بکنم که در واقع من و برادرانم در مقاومت ایران حضور و ادامه مبارزه و تعهد پذیری خودمون در این مبارزه رو مدیون حضور و مسئولیت پذیری و راهگشایی هستیم که زنان انقلابی پیشتاز، خواهرانمون، به خصوص در سه دهه اخیر چه در سازمان محوری و دیرپاترین ائتلاف سیاسی ایران شورای ملی مقاومت بالاترین مسئولیت ها رو به عهده گرفتن. به یمن چنین مسئولیت پذیری است که ما هم تونستیم به اصطلاح در پشت سر اونها حرکت کنیم، اونها الگو و مشعل های راهنمای پرداختگری، مسئولیت پذیری و جمعگرایی انقلابی بودن برای ما، برای تک تک ما در این مقاومت بودن. بنابراین اجازه میخوام به خاطر تجربه مستقیمی که طی 35 سال در چنین مبارزه‌ای با چنین رهبری تقریبا میتونیم بگیم که کم سابقه یا بی سابقه‌ای در جنبش های و بی نظیری در جنبش های خلق های تحت ستم، نکاتم رو بگم. ما با دو مقوله که الان در صحبت‌های شما بود و خانم شیرین نریمان هم اشاره کردن روبرو هستیم، که اجازه میخوام در فرصتی که دارم این رو توضیح بدم. یک، زنان نیروی تغییر، چرا و چگونه؟ و دوم که بسیار مهمه و به سوال شما برمیگرده، به بخش عمده سوال شما، که چرا رهایی زن شرط رهایی مرد است و یا به برابری واقعی میشه رسید تو دنیای عمل؟ دقیقاً. و چگونه؟ این در قسمت اوله. خب میگیم زنان نیروی تغییر، چرا؟ خانم نریمان هم اشاره کردن، در گزارش شما بود، بحث مبارزه زنان به طور مشخص در تاریخ ما امر جدیدی و حتی در نظام ستمشاهی هم نیست. از صدر جنبش مشروطیت، از 120 سال مبارزه‌ای که برای آزادی مردم ایران و میهن ایران صورت گرفته، زنان نقش داشتن. حال تاریخ نوشته شده توسط فرهنگ مردسالار سعی کرده نقش اونها رو برجسته نکنه و یک نادیده انگاری مردسالاره به این مسئله حاکم هست، از حقیقت موضوع چیز رو کم نمی کنه. برعکس، به خصوص بعد از انقلاب ضد سلطنتی، خب ما شاهد این هستیم که به اصطلاح از اقشار نیروی برآمده از بیرون آمده از انقلاب ضد سلطنتی زنان بودن، دختران جوان بودن، و علت این که رژیم برای برقراری دیکتاتوری و استبداد مذهبی اول رفت سراغ زنان، به خاطر همین نقش پیشتازی اونها بود. نیروی زنان انقلابی جامعه ما که از سازمان مجاهدین، سازمان فداییان و بقیه بودن، خب اینها چه جوان، به خصوص زنان جوان، اینها مطالبات اجتماعی خودشون رو بعد از سرنگونی شاه داشتن و جلودار این بودن. بنابراین خمینی با افکار ارتجایی خودش و با اون شعار یا روسری یا توسری رفت به این که از طریق به بند کشیدن و محدود کردن هرچی بیشتره زنان، کل جامعه رو در به بند بکشه.
این مسیر رو پیش بود و همین خاطر هم سازمان های انقلابی به طور مشخص مجاهدین و به خصوص خواهران مجاهد ما در مقابل این ایستادن و از آزادی پوشش زن از اول حمایت کردن. چرا؟ چون میخواستن نمیخواستن بذارن دست خمینی رو خونده بودن که مسیر برقراری دیکتاتوری از نقض و به اصطلاح سرکوب زنان شروع میشه. اینو خونده بودن کاملا با افکار ارتجایی. حالا بعد اما زنان نیروی تغییر چرا؟ به خاطر اینکه از یک طرف این پتانسیل قوی اجتماعی درشون بود، حالا به شکل‌های مختلف اجتماعی همونطور که خانم نریمان هم توضیح دادن، سطح بالای حضور در دانشگاه‌ها و در امور دیگه علارغم وجود چنین اختناق ضد بشری و دیکتاتوری مذهبی که وجود داشت. اما نکته بسیار مهم اینه که توی این 44 سال 44-45 سال مهمترین جریان محوری مبارزه علیه خمینی خب سازمانی بوده که رهبریش رو زنان ما به عهده‌دار بودن، زنانی برآمده از ده‌ها هزار اعدام، ده‌ها هزار زندانی سیاسی که خواهر گرامیمونم یکی از اونها بود در زندان‌ها و شاهد این مقاومت‌ها بود. در قتل عام 67 از زنان مجاهد یک دونه رو زنده نگذاشت. خب این نشون دهنده غیر از طینت ضد بشری و زن ستیزی رژیم، از این طینت ضد انقلابیش هم در میاد که اینها چه جور به اصطلاح موتور محرک انقلاب هستند و چه جوری اینها مقاومت رو در درون زندان ها شکل میدادن و محورش بودن، نیروی تهدید خودش بود. بله. حالا این نیروی چرا نیروی تغییر؟ به خاطر این پتانسیل زیادی که درشون هست، اما 44 سال مثل یک فنر فشرده شده وجود داره. هر آن به محضی که این فشار برداشته بشه، این اون انرژی متکاثف در کل جغرافیای ایران، در تمام شهرهای ایران خودشون نشون میده، کما اینکه همونطور که اشاره شد از 96 به بعد ما مستمرن و تا همین امروز شاهد این جلوداری هستیم. لیدرهای تظاهرات، کانونهای شورشی و آنچه که الان در پیامی که پخش کردید از این خواهر از ماه شهر به خوبی نشون دادن سطح آگاهی، سطح روشن بینی جامعه و مبارزه‌ای که دارن. خب این هدایتی که صورت گرفته. بس ببینید به یک جامعه‌ای که نگاه می‌کنیم، زنده بودن یک جامعه در کجاست؟ در مبارزه‌ای که به یک جامعه تحت اختناق، زنده بودنش در اون مبارزه‌ای که داره برای آزادی می‌کنه. بله. اون سازمان‌های و جریان‌های محوری هست که دارن این مبارزه رو پیش می‌برن. خب این جریان مبارزه توسط کیا که در مجاهدین هست، در توسط کیا داره رهبری میشه؟ نه برای یک سال و دو سال و ده سال، از زمانی که شورای رهبری و بعد مسئولین اول این سازمان، دبیرکل‌های در واقع پیاپی این سازمان به اصطلاح معرفی شدن و یک صفی از زنان و الان شورای مرکزی با هزار زن مجاهد که این به اصطلاح سازمان محوری رو در داخل ایران در تمام دنیا داره به اصطلاح رهبری میکنه. خب پس این اون نیروی تغییر است. چرا؟ حالا بخش درسته که تحت شدیدترین فشارها بوده، اما این یک بخش قضیه است که بیشترین فشار بوده، ولی اون پتانسیل انقلابی که درش هست این خطر بسیار بزرگی رو برای رژیم به وجود میاره. و در به اصطلاح یادم میاد در سال 74 در ارسکورد لندن خانم رجبی گفتن این رژیم از همون جایی که فکرشو نمی کنه، یعنی زنان و قیام زنان ایران، به سرنگون خواهد شد. اما بیایم به قسمت مهم بخش دومتون که چجوری در یک نظام مرد سالار برابری زن و مرد مفهوم پیدا میکنه. سوال اصلی، این سوال اصلی است که خب تجربه ما مردان که در مقاومت هم هستیم، تجربه به اصطلاح چندین ده ساله ما هست. ببینید
نظام مردسالار نظامی که قبل از هر چیز انسانیت انسان رو به اسارت میگیره. این اسارت از کجا شروع میشه؟ از نگاه درجه دو نگاه کردن به زن، که زن قبل از اینکه یک انسان کامل هست باشه در نظام مردسالار فرودسته، به اصطلاح درجه دو محسوب میشه. در نظام ستمشاهی با نگاه کالایی این فرودستی علارغم زرق و برق ظاهریش در عمل و در خلاصه و اون چیزی که در عمل دیده میشه دیده میشد و در به اصطلاح عدم حضور زنان در رهبری سیاسی همون زمان شاه و زمان شیخ و زمان خمینی هم که اصلا در کلن حذف زنان از صحنه سیاسی و اجتماعی و به اصطلاح خودش خامنه‌ای ولی فقیه مفلوک رژیم فرزندآوری و خانه‌داری به اصطلاح خلاصه میشه. خب در نگاه مردسالار، در نظام مردسالار مردان هم اسیرن. اسیر چی هستن؟ چون نظام مردسالار بر نگاه فروده است، نگاه درجه دو به زن بنا شده، خود مردان هم اسیر این نظام هستن. چیشون اسیره؟ انسانیتشون. اونجایی که نیروی انقلابیشون، نیروی انسانی و قدرت انتخابگریشون اسارته، در اسارته. چرا؟ چون این نظام به بخش عمده جامعه، به زنان فرودست نگاه میکنه. به طوری که بنابراین وقتی که میگیم رهایی زن شرط رهایی مرده، یعنی که تا نظام مردسالار سرنگون نشه برابری نمیتونه به وجود بیاد. بنابراین وقتی که زنان نقش خودشون رو باز میابن، وقتی که زنان علیه این فرودست کردن و علیه این نادیده انگاری قیام میکنن، اولین کاری که میکنن این بنیان نظام مردسالار رو میزنن. در اینجاست که مردان با رهایی یعنی با انسانیت خودشون روبرو میشن. مرد رها هنگامی است که به اصطلاح باورمند میشه که زنان به هویت انسانی خودشون و به خصوص بعد از مدت‌ها سرکوب به نقطه رهبری و هژمونی در جامعه رسیدن و رهبری سیاسی جامعه رو به عهده میگیرن. این اون نقطه ایه که به اصطلاح برابری رو از یک شعار فقط به اصطلاح خوب تبدیل میکنه به یک امر واقع. اون چیزی که در سازمان مجاهدین به عنوان محوری ترین جریان آزادی بخش تو ایران 30 و چند ساله که داره انجام میشه و یه چیزی هم نیست که به اصطلاح کسی نبینه این رو. در تمام عرصه های سیاسی، نظامی، تبلیغی، در هر جایی که مقاومت ایران بوده. بنابراین اینکه این برابری چگونه امکان پذیره، فقط باید نظام مردسالار سرنگون بشه. این یک انقلاب فرهنگی است که البته همچنان که خانم نریمان هم اشاره کرد، بدون سرنگونی رژیم استبداد مذهبی امکان پذیر نیست. این گام اولشه. بله. ولی خب آزادی زنان و رهایی زنان شرط آزادی و رهایی مردان، یعنی بازگشت اون انسانیت و نگاه انسانی به اونهاست.